مدرسه لاس بریز یکی از بهترین مدرسه ها توی آریزونا بود، با معلم های نمونه و دانش آموزایی که تلاش میکردن آینده خیلی خوبی برای خودشون بسازن. ولی پشت این ظاهر بی‌نقص یک راز تاریک پنهان شده بود. روزی که نامادری یکی از دانش آموزا به پسر خونده‌اش شک کرد و تلفن همراهش رو چک کرد، پیام‌هایی رو داخلش دید که میتونه کابوس هر خانواده‌ای باشه. من ریتا هستم و توی این چنل وارد دنیای جنایی میشیم، جایی که حقیقت عجیب‌تر از خیاله و مرز بین خوب و بد محو میشه. اگر به داستان‌های واقعی، ترو کرایم و هیجان انگیز علاقه دارید، میتونید همین الان دکمه سابسکرایب رو بزنید، زنگوله کنارش رو هم روشن کنید تا وقتی من ویدیوی جدید میذارم داغ ازش مطلع شید. بریم سراغ پرونده امروز و قبل از شروع کیس یک نکته کوچیکی رو باید بهتون بگم. قربانی‌های این پرونده زیر 18 سال هستن و به خاطر حفظ حریم شخصیشون اسمهای واقعیشون هرگز در میدیا، در اخبار هیچ جا ذکر نشده و ما اسمهایی که برای افراد زیر 18 سال توی این پرونده به کار میبریم همه اسمهای مستعاریه که حالا توی اخبار بهشون دادن و فقط اسم افراد بالغ اسامی واقعی هستن. همونطوری که گفتیم اول اینترو، پرونده توی آریزونا اتفاق میفته در آمریکا و در سال 2018 در جریانه. بریم تا با یکی از شخصیت هامون آشنا شیم، خانومی به اسم بریتنی زمورا. بریتنی و همسرش دنیل از همون اول رابطهشون رو با شور و شوق بسیار زیادی شروع کردن. دنیل دیوونه‌وار عاشق بریتنی بود، اونو به دیت های مختلف میبرد، براش گیفت های مختلف میخرید، بارها رو در رو عشقش رو ابراز کرده بود، توی سوشال میدیا در مورد علاقش به بریتنی مدام پست میذاشت، مینوشت، تا اینکه بالاخره دنیل تصمیم گرفت من باید به بریتنی پیشنهاد ازدواج بدم. وقتی من اینقدر عاشق یک زنی هستم چرا که نه، ما میتونیم تا آخر عمر با هم زندگی کنیم. پلنی هم که دنیل برای خواستگاری چیده بود خیلی متفاوت بود. به بریتنی پیشنهاد داد که بیا یه روز با هم بریم اسکای دایوینگ، تا حالا امتحان نکردیم این اکتیویتی رو، بریم امتحانش کنیم. و بلافاصله بعد از فرود اومدن دنیل از بریتنی خواستگاری کرد و اینطوری میشه که این زوج توی سال 2015 با هم ازدواج میکنن. اوایل زندگی مشترک و ازدواجشون همه چیز عالی بود. دنیل بسیار راضی بود از ازدواجشون، بریتنی همینطور و همه چیز واقعا داشت عالی پیش میرفت. اما از یک پوینتی به بعد دنیل احساس میکنه بریتنی دیگه اون شور و شوق اولیه رو به دنیل یا به زندگی مشترکشون نداره. احساس کرد همسرش ازش دور شده، رابطهشون دیگه مثل قبل نیست. دنیل خیلی تلاش میکنه دوباره برگردن به روزهای اول آشنایی، به روزهایی که هنوز با هم ازدواج نکرده بودن. همه چیز اوکی بود، خوب بود، با هم دیت میرفتن، همو دوست داشتن، ابراز عشق و علاقه از بریتنی میدید و الان بریتنی بهش سرد شده بود، اما هر کاری میکرد فایده ای نداشت. کم کم براش همچین حالتی میشه که نکنه از ابتدا هم رابطه ما خیلی عالی نبود، نکنه اینا فقط خواب و رویا بود که من دارم خیال بافی میکنم. و یه مقدار جلوتر چیزهایی راجع به همسرش میفهمه که کاملا ورق رو برمیگردونه و مدام فقط یک سوال توی ذهن دنیل میومد، اونم این که آیا واقعا من بریتنی رو میشناسم؟ بیشتر روی رفتار بریتنی ریز میشه، به اصطلاح این تیکه های پازل رو کنار هم میذاره و الان دیگه همه چیز داشت سر جای خودش قرار میگرفت. میدیدش که بریتنی خیلی برخورداش بهش سرد شده، بی توجه شده، کم محبت میکنه، کم اهمیت میده به دنیل، اصلا انگار که دنیل زیاد حضور و وجود خارجی نداره. و اونجا بود که میفهمه اوکی دلیل این بیمهری ها اینه که بریتنی داره به هم خیانت میکنه. اما این بدترین قسمت ماجرا نبود. یه روز تلفن خونشون زنگ میخوره، دنیل گوشی رو بر میداره، شروع میکنه صحبت کردن که آقایی پشت خط بود و اونجا یه چیزی مثل پتک میخوره تو سرش. میفهمه که بریتنی همسرش داشته تمام این مدت با یکی از دانش آموزهای 13 سالش بهش خیانت میکرده. و دنیل چجوری اینا رو فهمید؟ از پدر اون دانش آموز.
من گفتم تلفن خونه‌شون زنگ میخوره، اشتباه گفتم. تلفن وقتی تو خونه بودن زنگ میخوره، منظورم این بود. یه روز گوشی بریتنی زنگ میخوره، یک آقایی داشت با عصبانیت صحبت میکرد و همینطوری که داشت فریاد میزد به بریتنی میگه گوشیو بده به همسرت، گوشیو بده به شوهرت، میخوام اونم این چیزا رو بدونه، دلم میخواد اون هم بفهمه. و اینجوری میشه که بریتنی گوشیو میده دنیل و دنیل یه سری چیزها رو متوجه میشه. حالا معمولا توی چنین شرایطی کسی که جای بریتنی معمولا باید از دادن گوشی به همسرش ممانعت کنه، مثلا خجالت بکشه، تلاش کنه که نه لطفاً این موضوع رو به همسرم نگو، بذار این موضوع رو خودمون حل میکنیم و چنین رفتاری. بالاخره باید یک خجالتی، ترسی، عذاب وجدانی، استرسی، یک کوفتی داشته باشه از اینکه الان همسر من میخواد بفهمه که من یک شخص پدوفایلم. اما بریتنی اینطوری نبود و خیلی ریلکس گوشیو میده به دنیل. چرا؟ به خاطر اینکه از چند روز قبل یه سری دستکاری‌های ذهنی برای دنیل انجام داده بود، یه سری حرف‌هایی زده بود، در واقع بگیم ورژن خاص خودش رو به دنیل داده بود. پس یعنی آلردی دنیل یه ورژن دروغی از بریتنی شنیده و حرف‌های پدر این دانش آموز خیلی نمیتونه تأثیری داشته باشه توی طرز فکرش. البته دنیل همینجا گیر کرده بود، نمیدونست که من باید از همسرم دفاع کنم، حرف‌های همسرم 100% درسته، علاقم رو نسبت بهش معیار قرار بدم، زندگی مشترکم رو معیار قرار بدم، یا اینکه واقعا پدر این دانش آموز داره درست میگه و حرف‌های همسر من اشتباهه. این پسر 13 ساله‌ای که ما ازش صحبت می‌کنیم و میگیم بریتنی ازش سوء استفاده کرده، اسمش ادمه. البته باز هم من منشن کنم این اسم واقعیش نیست و یک اسم مستعاریه که حالا میدیا بهش دادن و ما هم ادم صداش می‌کنیم. ادم اخیراً رفتارهای خیلی عجیبی از خودش نشون میداد. مثلا سر میز شام با هیچ کس حرف نمیزد، پسری که بسیار پرحرف بود، پر هیجان بود، پر شور و شوق بود، اصلا با کسی سر غذا دیگه صحبت نمی‌کرد، گوشه‌گیر شده بود، منزوی شده بود، شب‌ها موقع خواب در اتاقشو میبست، توی خانواده‌شون اصلا روی مود نبود، سر حال نبود، با کسی حرف نمی‌زد، تو خودش بود و این اصلا الگوی رفتاری ادم نبود. خیلی عجیب بود برای پدرش، برای نامادریش. نامادری ادم بدون اینکه خود ادم بفهمه یک برنامه‌ای روی موبایلش نصب میکنه که این برنامه مخصوص پرنتس هست، مخصوص مادر و پدرها هست تا بتونن اکتیویتی بچه‌هاشون رو توی سوشال میدیا چک کنن و ببینن که مثلا توی فضای اینترنت دارن چه چیزی تایپ میکنن، چی کار میکنن، کجاها میگردن. توی این اپلیکیشن میتونن یه لیستی از کلمات مورد نظر مد نظرشون رو به این اپ بدن و هر وقت فرزندشون این کلمات رو توی حالا هر پلتفرم یا وبسایت یا هر جایی ارسال میکنه، مینویسه و یا حتی مثلا اگه گوگل میکنه، سرچ میکنه، برای مادر و پدرش نوتیفیکیشن میاد که مثلا ادم داره فلان کلمه رو فلان جا مینویسه یا تایپ میکنه. یکی از این کلماتی که نامادری ادم توی این اپلیکیشن داده بود کلمه بیبی بود و بارها و بارها از این اپ برای نامادری ادم نوتیفیکیشن رفته بود که ادم داره این کلمه بیبی رو برای یک یا حالا چند نفر تایپ میکنه. چندین بار توی چت‌هاش با یکی کلمه بیبی رو تایپ کرده بود، یکی رو بیبی خطاب کرده بود و خب متقابلا داشت همین کلمه رو هم از طرف مقابلش میشنید. جمله هایی که نوشته بود چیا بود؟ تو خیلی کیوتی بیبی، کاش میتونستیم هر وقت که میخوایم همو ببینیم. تو مال منی بیبی، نمیتونم فکر تو از سرم بیرون بکنم بیبی. و این یک زنگ خطر خیلی بزرگه برای یک پسر 13 ساله‌ای که هرگز هم نیامده به نامادری و پدرش بگه که مثلا من با یک دختری توی مدرسه آشنا شدم و اسمش فلانیه. در نگاه اول نامادریش پیش خودش فکر کرد که اوکی ادم داره با یکی از دوست دختراش که حالا هم سن و سال خودشه چت میکنه، اما واقعیت چیز دیگه ای بود. روزهای اول نامادری ادم این پیام ها رو ایگنور میکرد. حالتی بود که خب حالا جوونه دیگه، تازه داره وارد یه سری چیزها میشه، اقتضای سنشه و اشکال نداره. اما از یه جایی به بعد دیگه نمیتونست چشمش رو ببنده. احساس کردین اشغول بازی‌ها و لاس زدن‌ها و این پیام‌ها داره خیلی بیش از حد میشه، داره از حد و مرزش خارج میشه و یک پیامی که ادم ارسال کرده بود حالت زنگ خطر بزرگی میشه برای نامادری ادم. ادم توی این پیام نوشته بود من هم میخوام ببینمت بیبی، هر وقت شرایطش جور بشه من پایم و تو روز به روز داری جذابتر و هات‌تر و سکسی‌تر میشی. این اپ یه قابلیت دیگه هم داشت. میاد یوزرنیم و پلتفرمی که توش این چت ها نوشته شده و ارسال شده رو در اختیار والدین میذاره و نامادری ادم وقتی چک میکنه برگ به تنش نمیمونه.
وقتی یوزرنیم رو چک میکنه میبینه فرستنده این پیام ها معلم کلاس ششم ادم، یعنی خانومی به نام بریتنی زموراست که ما عقب‌تر هم ازش صحبت کردیم و مسیج ها هم توی اینستاگرام داشتن رد و بدل میشدن. باز دوباره نامادری ادم نخواست که یهو بره به همسرش یعنی پدر بایولوژیکال ادم بگه و تالا تو دلشو خالی کنه. پیش خودش گفتش که تو درجه اول احتمالاً یکی از همکلاسی های ادم به اسم معلمشون یک اکانتی ساخته و داره اینجوری ادم رو اذیت میکنه. میدونید از این شیطنت های بچگونه‌ای که حالا مثلا ممکنه بین رفیقا پیش بیاد. برای همین میره داخل اینستاگرام عین اون یوزرنیم رو سرچ میکنه و میبینه نه، این یوزرنیم دقیقاً یوزرنیم بریتنی معلم ادمه و خب ما میدونیم دیگه توی اینستاگرام یک یوزرنیم یونیکه، یعنی شما نمیتونید از یک یوزرنیم دو جا استفاده کنید یا مثلا پیدا کنید. پس فقط و فقط این یوزرنیم متعلق به خود بریتنی بود. چرا؟ چون خود نامادری ادم چندین و چند بار توی اینستاگرام با بریتنی در رابطه با حالا تکالیف ادم و مثلا فردای مدرسه با اینو تو اینستاگرام صحبت کرده بود. ادم برای بریتنی نوشته بود دارم به خود سکسیت فکر میکنم. بریتنی هم در جواب بهش گفته بود آره بیبی کاش الان پیشم بودی. و بعد هم یک آهنگ عاشقانه برای ادم فرستاده بود. نامادری ادم با همسرش یعنی پدر ادم تماس میگیره، همه چیز رو بهش میگه، اون رو در جریان میذاره، میگه که باید سریع بیای خونه. پدرش میاد، پدر و نامادری ادم خیلی باز درباره این موضوع با ادم صحبت میکنن و دیدن که بریتنی برای ادم عکس‌های برهنه از خودش فرستاده بوده. عکس‌هایی از سینه‌هاش و یه سری عکس با حالا این لباس خواب‌های خیلی سکسی. بعد میگم ببین ما همه چیزو میدونیم که تو با معلمت در ارتباطی، با هم پیام‌های اشغولانه رد و بدل میکنید و دارید با هم لاست میزنید و بهترین کار اینه که با ما رو راست باشی. آیا ادم بین تو و معلمت اتفاقی افتاده؟ منظورشون از اتفاقی افتاده این بود که آیا با هم رابطه جنسی برقرار کردین؟ و ادم میگه که یادتونه چند وقت پیش اومدم یه اجازه نامه‌ای آوردم که می‌خواستیم حالت مثلا از طرف مدرسه یه اردویی بریم، یه جایی بریم، برنامه استعدادیابی بود، شما باید امضا می‌کردید. همون موقع این اتفاق بین ما افتاد. یعنی اون موقع با هم رابطه جنسی داشتن. در واقع باید بگیم بریتنی به ادم تجاوز کرده بود. اما موضوع فقط همون یک بار نبود. بریتنی بارها و بارها این تجاوز رو ادامه داده بود به ادم. اسم پدر ادم جان بود و ما از اینجا بعد جان هم صداش میکنیم. جان خیلی عصبانی بود، خیلی حالش بد بود، اما نمیخواست اثر عصبانیت قدم برداره و بره جلو. تصمیم میگیره که از بریتنی شکایت کنه پیش پلیس، اما خب به مدرک نیاز داره دیگه. همینطوری که نمیتونه بره پیش پلیس و بدون مدرک حرفی بزنه، چون ممکنه که به ضرر خودش تموم شه، حرفاش بر علیه خودش بشه. و برای همین به ادم میگه یه کاری کن، بیا دوباره برای بریتنی این متنی که میگم رو تایپ کن. و ادم چی تایپ میکنه؟ بر اساس حرفهای جان دیگه اینو تایپ میکنه. مینویسه که من بازم میخوام باهات رابطه جنسی برقرار کنم بیبی، چون از این کار سیر نمیشم. فکر میکنید بریتنی در جواب براش چی مینویسه؟ میگه که منم همینو میخوام بیبی، هر روز و بدون هیچ محدودیتی دلم میخواد باهات رابطه جنسی برقرار کنم. اگر میتونستم شغلم رو ول میکردم تا هر روز فقط با تو سکس کنم. حالا الان جان مدرک هم داشت، این چت ها رو برمی‌داره و میبره به پلیس، ارائه میده، از بریتنی شکایت میکنه، پلیس رو در واقع در جریان میذاره. و دقیقاً چند ساعت بعد موبایل ادم دیگه ساکت نمیشد، بمبارون شده بود با کال‌های مختلف، با تماس‌های مختلف، شماره‌های ناشناسی که همینطوری به گوشی ادم زنگ می‌زدن و جان میدونست که همه اینا بریتنیه. اولش ادم و جان این تماس ها رو ایگنور کردن که چه جوابی بدیم، ما با پلیس اقدام کردیم و تو دیگه باید با پلیس سر و کار داشته باشی. اما انقدر بریتنی زنگ میزنه که جان اینجوری میشه که حالا شاید تماس ها واجبه دیگه، ببینم کیه. شماره هم ناشناس بود، unknown نامبر بود، نمیدونست کیه. به محض اینکه گوشی رو برمی‌داره میبینه بریتنی پشت خطه. حالا اینکه بریتنی از کجا به این سرعت فهمیده بود که ازش شکایت کردن و قرار پای پلیس به این پرونده باز شه، احتمال خیلی زیاد اینجا ادم به بریتنی گفته دیگه، گفته که بابام همه چیزو فهمیده، رفته پیش پلیس میخواد ازت شکایت کنه و خب اینجوری هم بریتنی از موضوع با خبر شده. What type of fucking perverted person are you? I want to know right now. You are a fucking monster. You're a child molester. Do you understand me? No. Why do you say that? Oh, see, I'm a lot smarter than you. I'm so much smarter than you. You do not understand how much smarter than you I am.
I got you. I want you to know that now. I got you. Do me a favor. Do not call this number back again. The next time you'll hear from me will be in court. And make sure you let your husband know that you like 13-year-old boys and suck their dick. I want you to do me a favor. Do that for me, okay? I am coming for you. Can you explain to me? Can we meet, to talk about this? Is Miss- there something we can settle out, outside? Oh yeah, that's what we can do. So I can give you a chance to do it to some other kid. Yeah, that's exactly what we're gonna do. No, Miss Zamora, do me a favor. Do not call me back again. Do you understand me? Make sure you tell your husband what's going on. جان خیلی عصبانیه، داره همینجوری پشت تلفن سر بریتنی فریاد میزنه و بریتنی یه حرف عجیبی میزنه. به جان میگه که ببین نگران نباش، من باردار نیستم و هیچ گونه بیماری مقاربتی هم ندارم. اینو گفته که خیال جان رو راحت کنه، اما در واقع با همین حرفش خودش رو لو داد و جان یک بار دیگه 100% مطمئن شد که به بچهش تجاوز شده. چند دقیقه بعد دنیل هم شروع کرد به صحبت کردن با جان، اما این مکالمه بینشون فقط باعث شد که خشم و عصبانیت جان بیشتر شد، چون دنیل داشت از بریتنی دفاع می‌کرد. This whole situation is crazy. I've never heard of anything like this in my entire life, and I'm sure as a parent, you got to be livid, pissed, downright hurt. Stab this motherfucker. You trust the system. You trust the system, and honestly, this sucks as a husband. As a husband, I am distraught. Let down. I understand, and I'm sure as a husband, you know how this. I mean, what this would do to you. Well, dude, see, the thing is, I don't get with the monster. I know, God, it's the worst for me. I'm pretty much throwing up. She's confided in me and told me just now all the truth, and it's man, I'm shaking. Explain to me what she's told you. As a man, I can't really. No, I want to know. You said she confided in you. Let me know what she told you so I can tell you she told you everything. Let me know if she told you everything. Grab some nuts and talk to me like a man. What the f*** did she tell you she did to a 13-year-old boy? It's to be honest, it's more of just the messaging and. Oh, so she didn't tell you everything then. Oh, man. I mean, I'm hearing it from you, sir. I'm hearing it from you. Well, you ain't going to hear shit else from me. Not a f***ing thing. So what I'm asking you is if you could possibly, Brittany has been a great teacher for a long time. 5 years, she's done so much for so many students and raised so many people's lives. She's been to, parents' homes to talk to students. She's really done the tutoring program. She's done so much, and she made a huge mistake. The biggest mistake of anybody could ever make in the whole entire world. But she got invested in a very, very, very bright, smart, and great student. You probably don't even want to hear my voice, and I wouldn't want to hear my voice either. I'd like to hear your voice when I got my fucking hands around your throat. Man, you can put your hands around my throat, man. I probably would accept that right now. You wouldn't be able to stop it. It'd be welcome. It'd be more than welcome. This is the shittiest situation in the world that any man could ever be in. As a husband, how would you feel if your wife did this to you? I know you'd probably kill somebody because. No, I'd call the cops, bro. The thing is, the difference between me and you is that I don't get with women like that, my man. I don't do it. My wife's a good woman. She raised good kids. And your wife preyed on one of my kids. Do you understand what a 13-year-old boy did? Having sex with a teacher? Do you get that at all? You're asking me to forgive. I don't think they had sex. I'm not even getting involved with this. You'll know the truth in a few short days. Trust me, I know everything. I know absolutely everything. جان داشت خیلی واضح میدید که بریتنی تونسته با حرفهاش و دروغاش دنیل رو خام کنه، به قول خودمون خر کنه و داستان و جریان رو کلا جور دیگه‌ای براش تعریف کنه، جور متفاوتی از اون چیزی که هست، از واقعیت یه چیز دیگه جلوه بده. وگرنه هیچ دلیلی نداره که دنیل انقدر مدام از بریتنی تعریف میکنه، داره طرفش رو میگیره و حتی سعی داره جان رو، پدر قربانی تجاوز رو قانع کنه. بالاخره پلیس میاد تحقیقاتش رو آغاز میکنه راجع به این اتفاقا با پیگیری بیش از حد جان و اول از همه میخواستن که با آدم صحبت کنن، ببینن که هم با آدم هم با بریتنی و ببینن اصلا داستان چیه. میخواستن ببینن چه چت ها و چه صحبت هایی بین بریتنی و آدم اتفاق افتاده. میخواستن ببینن اصلا
این دو نفر ارتباطشون از کجا با هم دیگه شروع شده. مدرسه‌ای که بریتنی اونجا کار میکرد مثل خیلی از مدارس دیگه یک اپلیکیشن مخصوصی داشت برای اینکه دانش آموزها با معلماشون بتونن در ارتباط باشن و اسم اپلیکیشن این مدرسه کلاس کرافت بود. دانش آموزا اجازه داشتن از طریق این اپلیکیشن با معلم هاشون در ارتباط باشن، چت کنن، سوال هایی که در مورد حالا کلاس، در مورد امتحان، در مورد تکالیفشون هر چیزی دارن رو توی این اپ از معلم بپرسن. این اپ کنترل میشد و کسی حق نداشت به جز سوال هایی که مربوط به درس و محیط مدرسه است سوال های دیگه‌ای بپرسه یا صحبت های متفرقه داشته باشه. و میدونید کلا یک دانش آموز با معلمش به جز صحبت در رابطه با حالا چیزهای درس و کلاس و اینجور چیزا چه صحبت دیگه‌ای میتونه داشته باشه؟ یه روز بریتنی توی کلاس اعلام کرد که فردا مدرسه نمیاد و قراره براشون یه معلم موقت بیاد. پس چون فردا سر کار نیست، حوصله‌اش سر میره و بچه‌ها میتونن توی همون اپلیکیشن کلاس کرافت بهش پیام بدن. ادم هم توی این اپ به بریتنی پیام داده. ببینید الان دارم زمانی رو براتون تعریف میکنم که هنوز ارتباطی بین این دو نفر شکل نگرفته و فقط به عنوان یک دانش آموز و معلم با هم در ارتباطن. ادم پیام میده به بریتنی که سلام. بریتنی هم جوابشو میده و شروع میکنن به چت‌های عجیب و غریب. مثلا به ادم میگه که اشکالی نداره برات یه ایموجی چشمک زن بفرستم. این ایموجی هست داره چشمک میزنه. ادم هم گفته که نه بفرست. بعد بریتنی گفته که حوصله‌اش خیلی سر رفته و از ادم خواست که بیا پیشم. ادم هم به شوخی تکست داد باشه من تو راهم. ولی خب داشت الکی میگفت دیگه، چون که ادم یه پسر 13 ساله است و نمیتونه هر وقت که دلش میخواد از خونه بزنه بیرون چون شهر هرد نیست. بریتنی همینطوری بحثو ادامه میده تا اینکه از ادم میخواد بیا توی اینستاگرام به چت کردن ادامه بدیم. از این پوینت به بعد بریتنی و ادم توی چت توی اینستاگرام شروع میکنن با هم لاس زدن. بریتنی به ادم مسیج میداده که من عاشقتم، دوستت دارم، دوست دارم باهات یه کارایی بکنم. میدونید اشاره غیر مستقیم به داشتن رابطه جنسی. و ادم هم در جواب میگفته که من هم عاشقتم و دوستت دارم و دوست دارم که این کارها رو با هم انجام بدیم. چند نفر از بقیه دانش آموزها توی مدرسه از بریتنی بارها شکایت کرده بودن پیش مدیر مدرسه. اما هر بار شکایت این دانش آموزا انگار برداشته شده بود، انداخته شده بود تو سطل آشغال و مدیر مدرسه اصلا توجهی نمی‌کرد به شکایت بقیه دانش آموزا. تمام مدت تلاش داشت فقط از کارکنهای مدرسه دفاع کنه که خب بریتنی هم جزو معلم‌ها و کارکنهای اون مدرسه بود. از یه پوینتی به بعد وقتی که شکایت دانش آموزهای دیگه هم زیاد میشه به خاطر سوء استفاده، چی میگن، مثلا رفتارهای نادرست بریتنی توی کلاس درسی، این شکایت انقدر زیاد میشه میگه خیلی خوب بابا یه زحمتی میده به خودش مدیر اون مدرسه و بالاخره یه روزی بریتنی رو به آفیسش احضار میکنه و شروع میکنه باهاش صحبت کردن. بهش میگه ببین اینجوریه، دانش آموزا چند تاشون دارن از تو شکایت میکنن، دارن یه چیزایی میگن و فکر میکنی جواب بریتنی چیه. خب بله دیگه، قطعا نمیگه آره من پدوفایلم، من متجاوزم، من بلا بلا بلا. میگه که ببین آقای مدیر، 2 تا چیز تو زندگی من برام هست که بسیار ارزشمندن: همسرم و شغلم. من هیچ وقت کاری نمی کنم که بخواد به شغلم آسیبی وارد کنه و یا موقعیت کاریم رو به خطر بندازه. پس تمام حرف این دانش آموزا کشکه. اسم مدیر مدرسه هم تیم دیکی بود و ما از اینجا بعد تیم صداش میکنیم و چقدر هم فامیلیش برازندشه. تیم دیکی، واقعا هم دیکی. تیم بعد از اینکه صحبت‌های بریتنی رو میشنوه خیالش راحت میشه که اوکی پس من داشتم به درست به حق از بریتنی دفاع میکردم. نه، این زن واقعا سرش به کار خودشه و دانش آموزا دارن الکی میگن. و میره چیکار میکنه؟ میره دانش آموزا رو تهدید میکنه، سرزنششون میکنه. میگه اگه یه بار دیگه الکی راجع به معلمتون حرف بزنید، الکی شایعه پراکنی کنید، الکی سعی کنید که فقط وقت من و بقیه اعضای مدرسه رو حروم کنید، عواقب بدی در انتظارتونه. حالا 2 تا تئوری اینجا وجود داره که چرا این آقای تیم دیکی انقدر از بریتنی دفاع می‌کرده. تئوری اول میگه به خاطر اینکه گلوش پیش بریتنی گیر کرده بود، به جای اینکه با عقلش فکر کنه، با سرش فکر کنه، داشت با پایین تنش فکر میکرد و افسار کنترل مدرسه به اون بزرگی رو سپرده بود دست پایین تنش. گلوش پیش بریتنی گیر کرده بود. خب بریتنی یه زن جذاب و زیبا و قشنگ بود، خوش صحبت بود، تحصیل کرده بود و اینجوری بود که اوکی من بین دانش آموزها، مدرسه و همه اینها
بریتنی رو انتخاب میکنم. تئوری دوم میگه خب اگر که میخواست بریتنی رو بیاد واقعا بد نشون بده و این شکایت ها رو جدی بگیره به ضرر خودش و مدرسهش تموم میشد. چرا؟ چون این آقای مدیر تازه از یک مدرسه دیگه، یعنی چندین ماه بود از یک مدرسه دیگه اومده بود به این مدرسه و داشت مدیریت رو انجام میداد و توی این ترفیعی که گرفته بود فقط و فقط یک معلم رو از اون مدرسه آورده بود به این مدرسه، اونم کی بود؟ بریتنی بود. حالا بیان بگن تو خودت تازه چند ماه رسیدی، فقط و فقط هم یک معلم رو ترفیع دادی و با خودت آوردی به این مدرسه، اونم بریتنیه و این زن هم یک زن پدوفایل، یک شخص مثلا حالا مشکل اخلاقی داره، پس پای خود تیم هم گیر میشه دیگه. بعد میدونید یه جوری توف سربالاست، البته نه تو واقعیت، از نظر تیم، چون مهم نیستش یک نفر چقدر اگر گندکاریاش در بیاد به ضرر بقیه باشه. بحث نوجوان‌ها و کودک‌ها در میونه توی مدرسه. از طرف دیگه بریتنی توی سال 2016 به عنوان معلم نمونه سال انتخاب شده بود و حتی جایزه برده بود. همینم باعث میشد که توی چشم همه همکاراش، همه مادر و پدرهای دانش آموزا معلم برتری باشه. ادم توی بازجویی برای پلیس تعریف کرد که بعد از برنامه استعدادیابی مدرسه که عقب‌تر هم بهش اشاره کردیم، بریتنی ادم رو بوسیده و ادم هم متقابلا این کار رو کرده. بریتنی اون روز توی اون پروگرام یک درس پوشیده بود، پس میتونست خیلی راحت لباس زیرش رو در بیاره و این کار رو هم کرده بود. یعنی میدونید میخوام بگم رابطه جنسی برقرار کردن بینشون خیلی هم راحت بود. حالا این رابطه جنسی چجوری ادامه پیدا کرده؟ اولش ادم رو مجبور کرده که باسنم رو لمس کن و بعد بهش گفته که اندام جنسیت خیلی بزرگ به نظر میاد و من دلم میخواد برات اورال سکس انجام بدم. البته این رو هم بهتون بگم، ادم موقع تعریف کردن این مسائل برای پلیس از کلمه رابطه جنسی و سکس و اینا استفاده نمی‌کرد یا حتی از اسم واقعی مثلا اندام جنسی استفاده نمی‌کرد، میگفت استاف یا مثلا حالت چیز. میدونید چرا؟ چون فقط 13 سالش بود و با بیان این مسائل راحت نبود و احساس شرم میکرد. اینقدر این مسائل برای این بچه تازگی داشت. آفیسرم اول منظورشو نمیفهمید، میگفت چیز چیه میگی؟ مثلا میشه ذره واضح‌تر صحبت کنی؟ و ادم یه ذره مکس میکنه و خیلی آروم، خیلی یواش میگه پینس. چند روز بعد بریتنی به ادم پیام زده بودش که کجایی، دلم میخواد ببینمت. ادم گفته بود که من خونه مادر بزرگم و بریتنی گفته باشه الان ما میام واقعا میبینمت و سوار ماشین شده و رفته اونجا. ادم هم از خونه مادر بزرگش اومده بیرون، یه بهانه‌ای آورده برای مادر بزرگش، مثلا میرم یه چیزی بخرم یا حالا هر بهانه‌ای، از خونه زده بیرون، رفته سوار ماشین بریتنی شده و دوباره برای بار دوم بریتنی اونجا به ادم تجاوز کرده توی ماشین. قبل از اینکه ادامه پرونده رو بگم، شاید براتون سوال پیش بیاد که مگه ادم با رضایت خودش با بریتنی سکس نمی‌کرده؟ پس برای چی تو داری میگی تجاوز؟ و اینو من یک توضیحی بدم به بعضی از دوستان، به خاطر اینکه خب ما تو فرهنگ ایران کلا کودک همسری برامون خیلی عادیه و بارها دیدیم مثلا کودک هایی که زیر 18 سال بودن ازدواج کردن و این اصلا چیز نرمال و قانونی نیست. حالا به ایران کار نداریم، برای همین یک توضیحی بدم. نه، این تجاوزه. مهم نیستش که اون کودک به اون رابطه رضایت داره یا نداره. وقتی شما ادالت هستی، بالای 18 سال هستی و با یک شخصی که پایین 18 ساله رابطه جنسی برقرار میکنی، چه اون کودک یا نوجوانی که زیر 18 ساله راضی باشه و چه نباشه، شما داری ریپ میکنی، شما داری تجاوز میکنی. تموم شد و رفت. حالا دوباره برگردیم به رفتار بریتنی. فکر نکنید بریتنی فقط یواشکی توی سوشال میدیا و مثلا اینستاگرام و این ور اون ور داشته پیام میزده و یواشکی توی جاهای مختلف ادم رو میدیده و بهش تجاوز میکرده. نه، اینا براش کافی نبود. توی کلاس درس جلوی بقیه دانش آموزها هم رفتارهای متجاوزانه نشون میداده و تجاوزهاشو انجام میداده. مثلا یه روز توی کلاس یه صفحه نمایشی اسکرین گذاشته بودن و دانش آموزا داشتن یک برنامه آموزشی رو روی اون اسکرین میدیدن. بریتنی به ادم میگه من میخوام ازت یه سری سوال بپرسم، باید سوالهای من رو پاسخ بدی جلو بقیه دانش آموزا و برای همین بیا رو مثلا جلوی کلاس، میز جلویی یا بشین. خارج از پرونده است، ولی خیلی دوست دارم بدونم چند تا از شماها موقعی که میرفتید مدرسه میزای جلو میشستید، چند تاتون میز عقبیا بودید؟ من خودم همیشه میز عقبیا بودم، چون که خیلی شر و شیطون بودیم با دوستامون و خب جلو مچمونو میگرفتن دیگه. حتما برام کامنت بذارید، خیلی دلم میخواد بدونم چند نفر الان اون نیمکت جلویی هستن، چند نفر نیمکت پشتیا. برگردیم به کیس. ادم میره جلو، روی یکی از اون نیمکت‌های جلویی میشینه، حالا میشینه وای میسه هر چی، و بریتنی هم کنارش وایساده بود.
تظاهر میکنه به اینکه ای وای مدادم از دستم افتاد، خودکارم از دستم افتاد، میفته زمین. دلا میشه که این حالا خودکار یا مداد رو برداره و همینجوری که داشته بلند میشده با دستش اندام جنسی ادم رو لمس میکرده و مسخره بازی در میآورده درست جلوی بقیه دانش آموزا وسط کلاس درس. ادم هم خب الان تازه اوایل نوجوانیشه دیگه، هنوز اونقدر قدش بلند نشده، پس وقتی که رو صندلی پشت میز نشسته اندام خصوصیش زیر میز قرار داره و بریتنی فکر کرده که خب که کسی ندیده دیگه، همه کورن، همه کرن، فقط خودش میفهمه. اما خب در واقع همه این صحنه رو دیدن، یا حالا نگیم همه، خیلی ها این صحنه رو دیدن. فکر کرده بود الان که ادم دیگه میز جلویی نشسته پشتش به بقیه است دیگه هیچکی نمیبینه. خب از این ور دید داره، خب پشتی ها میتونن ببینن اگه ذره زرنگ باشن، میز پشتی میتونه ببینه. حتی بریتنی یه کار خیلی فریک دیگه کرده بود، یکی دیگه از دانش آموزها رو به پا گذاشته بود که حواست باشه بچه های دیگه کارهایی که من دارم با ادم میکنم و شوخیایی که باهاش میکنم شوخی نبینن. این پسر 11 سالش بود، یکی از دوستای صمیمی ادم بود و ما بریدی صداش میکنیم. و اگر براتون این سوال پیش میاد که ادم که 13 سالشه، بریدی چجوری 11 سالشه و اینا با هم کلاسی هستن، ادم و بریدی هر دوتاشون کلاس 6 بودن، ولی خب ادم تکرار پایه داشته و برای همین باید دوباره یک پایه تحصیلی رو میگذرونده. الان اسم یک پسر 11 ساله دیگه، یک کودک دیگه توی پرونده اومده به اسم بریدی و پلیس باید با بریدی هم صحبت کنه، باید با اون هم اینترویو کنه. شاید بریدی هم قربانی تجاوز بریتنی بوده. بریدی میاد به پلیس استیشن، با پلیس صحبت میکنه و توی حرفای اولش میگه که آره بریتنی معلممون خیلی از من سوالهای عجیب غریب میپرسید. مثلا یه بار یواشکی از من پرسیده بود که آیا ختنه شدی یا نه. و ببینید باز بریدی هم اینجا مثل ادم که روش نمیشد اسم اندام جنسی رو بگه، هیچ آیدیایی نداشت که ختنه شدن یعنی چی. و بریتنی گفته که نمیدونم منظورت چیه. و فکر میکنید بریتنی چیکار کرده؟ موبایلش رو درآورده، توی اینترنت شروع کرده سرچ کردن و با عکس کاملا با توضیحات و تصویر به بریدی توضیح داده که ببین اینجوری اونجوری، این ختنه است، ختنه اینجوریه، داستانش مثلا حالا هر چیزی. بعد از بریدی پرسیده که دوست داری عکسای برهنه منو ببینی؟ بریدی به پلیس میگه بریتنی هیچ وقت منو لمس نکرد و ارتباطی که ما با هم داشتیم در حد ارتباط فیزیکی نبود، ولی خب مشخصه، یعنی میدونی همش حرف بینشون بوده، ولی مشخصه که بریتنی تلاش داشته ذهن بریدی رو هم آماده بکنه تا قربانی بعدیش باشه. پلیس بعد از صحبت با این دوتا پسر نوجوان، کودک، نمیدونم واقعا چی باید بگیم، سنشون خیلی کمه، میره و بریتنی رو دستگیر میکنه. موقعی که داشتن به بریتنی دست پا میزدن برمیگرده به پلیس میگه من باید حلقه ازدواجمو در بیارم. میدونید میخواست بگه که من خیلی به همسرم متعهدم، اونقدر متعهدم که الان که میخواید منو دست پا بزنید ببرید، حالا این رینگ ازدواج ها باید در بیارم یا میتونم در زندان و بازداشتگاه با خودم همراه داشته باشم؟ شیشکی. موقع بازجویی با بریتنی اولین سوالی که بریتنی پرسید این بود که میتونم با همسرم دنیل صحبت کنم و قطعا آفیسرها بهش میگن نه خیر. بعد دوباره میگه که میتونم شب برگردم خونه و آفیسرها بهش گوشزد میکنن که ببین تو قراره توی زندان بمونی، حالا فعلا بازداشتی. وقتی بریتنی خیالش راحت میشه که اوکی، مثل اینکه زیاد از حد تپه ها رو قهوه‌ای کرده و دیگه خودش نمیتونه تنهایی این موضوع رو حل کنه، درخواست وکیل میکنه. قبل از اینکه بازجویی تموم شه، قبل از اینکه بازجویی اصلا شروع شه، قبل از اینکه هیچ حرفی بینشون رد و بدل شه، بهش میگم باشه اوکی وکیل برات میاریم و چیز دیگه ای احتیاج داری؟ بریتنی هم میگه که تنها چیزی که احتیاج دارم اینه که الان برگردم خونه و پیش همسرم باشم. آها، اون موقعی که داشتی هول و هوش پایین تنه میگشتی و فقط فکرت تو اون زمینه کار میکرد، باید به این روزا هم یه نظری مینداختی دیگه. الان پلیس تمام دیوایسز و گوشی بریتنی رو گرفته
دست خودشه و میتونه همه رو بررسی کنه. و وقتی چت های بریتنی رو شروع میکنن گشتن یه چیزی میفهمن اون موقعی که دنیل داشته با پدر ادم جان صحبت میکرده تلفنی، بریتنی یک سره داشته براش پیام میفرستاده و بهش نخ میداده. مثلا بهش میگفته که مواظب لحنت باش، یه مدلی صحبت کن که مثلا تو باهاش خیلی همدردی، خودتو ناراحت نشون بده، عصبانیش نکن، از جان عذرخواهی کن، مراقب باش حرفهایی نزنی که بر علیه خودت یا بر علیه من بتونن استفاده کنن. یعنی حتی موقعی که همسرش داشته با پدر قربانی حرف میزده، همین داشته ذهن شوهرش رو دستکاری میکرده. از اون طرف دنیل حرفهای بریتنی رو کاملا باور کرده بود و بریتنی موفق شده بود که جدی به دنیل بقبولونه که ببین ارتباط بین من و ادم ارتباط فیزیکی نبوده و فقط در حد چت بوده، واقعا هیچ رابطه جنسی بین ما اتفاق نیفتاده، پیاممون ممکنه یه ذره بد باشه، ممکنه غلط انداز باشه، اما خب اینا همه خیال پردازی های ذهنمون بوده، فانتزی هامون بوده، چیزهایی بوده که ما تو ذهنمون داشتیم و توی چت آوردیم. همه چیز واقعا در حد همین خیال پردازی بوده، نگران نباش، من به تو فیزیکی خیانتی نکردم. حالا وقتی که گند این مسئله در میاد، مردم 3 نظر مختلف داشتن در رابطه با حمایت کردن دنیل از بریتنی. در واقع بگیم آدم‌ها به 3 دسته تقسیم می‌شدن بهتره. دسته اول فکر می‌کردن که دنیل از این مردهای بسیار ساده‌لوح و زود باوره، از ایناست که همسرش هر چیزی میگه چشم و گوش بسته باور میکنه. دسته دوم نظرشون این بود که دنیل واقعا عمیقاً عاشق و دلباخته همسرشه و داره چشمش رو روی همه چیز میبنده، حالا به هر قیمتی، حتی به قیمت این که زنش یک شخص پدوفایله. و همین باعث شده بود که این دسته از مردم فکر کنن همونطوری که بریتنی خیلی انسان خطرناکیه و نباید دور و بر بچه‌ها باشه، دنیل هم میتونه آدم خطرناکی باشه، پتانسیل این موضوع رو داره. وقتی که تو از افراد مجرم، از افراد حالا خلافکار، از افراد پدوفایل، از افراد منحرف طرفداری میکنی، خودت هم یه چیزهایی شاید درونت داشته باشی، یه پتانسیلی داشته باشی که به همون سمت بری و باعث آزار و اذیت کودک‌ها یا نوجوان‌ها بشی. یه عده کمی هم که دسته سوم نظرشون این بود که شاید خود دنیل هم اصلا مثل بریتنی پدوفایل بوده و یا اصلا دنیل بریتنی رو مجبور می‌کرده که این کارها رو انجام بده. یعنی اصلا بریتنی پدوفایل نبوده، دنیل بوده و داشته از بریتنی سوء استفاده می‌کرده. اما خب این موضوع واقعا خیلی کم رنگه، به خاطر اینکه با چیزهایی که ما عقب‌تر و جلوتر راجع به بریتنی گفتیم و میخوایم بگیم، راجع به پرسونالیتیش، راجع به رفتارهاش در طی پرونده، راجع به چیزهایی که بقیه دانش آموزها بارها و بارها راجع به شکایت کرده بودن. بقیه رفتار بریتنی رو دیده بودن دیگه، رفتار همسرش دنیل رو که ندیده بودن، پس دانش آموزای دیگه اون حرفا چی بود راجع به بریتنی میزدن. وقتی همه اینا رو کنار هم میذاریم میبینیم نه، حالا اینکه دنیل خودش پدوفایل هست یا نه که من واقعا فکر میکنم خیلی شایع است به کنار، اما بریتنی خودش گفتم کات دادم با سنش قهوه‌ای بوده. خیلی سخته من یه سری کلماتو نگم. یه چیز دیگه هم براتون تعریف کنم. اون موقعی که پلیس آفیسرها رفته بودن تا بریتنی رو دستگیر کنن، خب دنیل هم خونه بود دیگه و اونجا هم با دنیل یه چند کلمه‌ای صحبت میکنن. یه سری سوال بیسیک از دنیل میپرسن، مثلا اسم و فامیلی و تاریخ تولد و اینجور چیزا، و لابلای این سوالهای بیسیکشون یه سوالی بود که آیا شماها بچه دارید با هم یا نه؟ و دنیل میگه که نه ما با هم بچه نداریم، ولی من آرزوم این بود که ای کاش ما با هم بچه داشتیم، چون الان که بریتنی رفته توی زندان، اگر ما یک بچه‌ای با هم داشتیم، یک قسمتی از بریتنی میتونست برای همیشه همراه من و تو زندگی من باشه. بعدش دنیل شروع میکنه به تعریف و تمجید از بریتنی که خیلی معلم خوبیه، خیلی وظیفه شناسه، چقدر برای رسیدن به شغلش زحمت کشیده، کلی درس خونده، تمام نمره ها توی دوران تحصیلیش بالا بوده. حالا بریم سراغ دادگاه ها. توی دادگاه بریتنی استیتمنتشو میخونه و من میخوام بخشیشو براتون بخونم. میگه که من میخوام از خانواده قربانی بابت درد و استرس غیر قابل جبرانی که باعثش شدم عذرخواهی کنم. از کارهایی که کردم خیلی خجالت میکشم و از صمیم قلب احساس پشیمونی میکنم. من به عنوان یک شخص مثبت، مهربون، مسئولیت پذیر و متفکر شناخته شدم. قوطی اعتماد به نفسم از یادت رفتش اینو تو استیتمنت بنویسی. anyway
قبل از این اتفاق من یک معلم و شهروند نمونه بودم. همزمان با تدریس یه سری پروگرام با هدف مبارزه با بولی شدن و قلدری توی مدرسه، یاد دادن تغذیه سالم و فیتنس به دخترها و جمع‌آوری کمک‌های مالی برای بیماران آتیزم و خانواده‌های نیازمند راه انداخته بودم. حالا این یه بخشی از استیتمنت بریتنی یعنی تا ته فقط داره از خودش تعریف میکنه که من دیگه واقعا حوصله‌ام نمیکشه واسهتون انقدر. همش داره فقط میگه من این بودم، من اون بودم، من این کارا رو کردم، من انقدر مثبت بودم. حالا استیتمنت بریتنی رو بذاریم کنار. وکیل بریتنی دفاع رو از موکل شروع میکنه و چه حرفی میزنه؟ میگه که پدر بریتنی وقتی 13 سالش بوده ترکشون کرده و دیگه تو زندگیشون حضور نداشته و به خاطر همین این زن دچار افسردگی، اضطراب و OCD شده. این زن هیولا نیست، انسان فوق‌العاده‌ایه. بعدم این رابطه جنسی بین بریتنی و یک کودک اتفاق نیفتاده. ادم یک کودک کم سن و سال نبوده. ادم تینیجر حساب می شده. What the fuck؟ خب من پی کردم به این مدرک وکالتت. از اون طرف بریتنی شروع میکنه به سرزنش کردن قربانی یعنی ادم و یک عالمه مزخرف توی دادگاه در رابطه با ادم میگه. مثلا میگه که ادم اون پسر بچه معصومی که همه راجبش فکر میکنید نیست. اون 2 موبایل داره، اون از خانواده‌اش یه سری چیزا رو قایم میکنه، پنهانکاری داره، چند تا اکانت مختلف توی سوشال میدیا داره ولی خانواده‌اش فکر میکنن فقط یه دونه اکانت داره و خیلی مشکلات رفتاری هم داره. خب که چی؟ اینا باعث میشه که تو پدوفایل بشی و بهش تجاوز کنی؟ بعد دوباره وکیل بریتنی یه حرف خیلی عجیب دیگه میزنه. خیلی این پرونده برای من دادگاهاش واقعا دارم جلو خودمو میگیرم که فقط واسهتون تعریف کنم و تا اونجا که میشه کامنت کم بذارم. میگه که این بریتنی بود که خیلی وقتها توی مدرسه مورد ابیوز قرار می گرفت و از سمت دانش آموزها بهش حمله می شد یا حالا تجاوز می شد. میگن یعنی چی میگی تو؟ میگه مثلا ببینید یه بار یکی از شاگردا توی مدرسه عاشق بریتنی شده بود و گیر داده بود بهش، یه سره ازش درخواست‌های نامناسب میکرد ولی بریتنی کسی بود که میگفت نه بچه جان برو، من معلم تو. بریتنی 2 بار آره برو بچه جان، مثلا من سنم به تو نمیخوره، من معلم تو هم، باید بری دنبال یه همسن و سال خودت. یک بار این دانش آموز اومده به بریتنی گیر داده که میشه یه سری برت مارک و خالایی که حالا از بعد به تولد برات روی بدنت به وجود اومده رو به من نشون بدی. بریتنی هم از اون دانش آموز خواسته که از کلاس بره بیرون، حرفش حرف به جایی نبوده و بعدش هم رفته این موضوع رو به مدیر مدرسه گزارش داده. میدونید یه حالتی که طلبکار شده بود توی دادگاه. در ادامه گلکاری‌های وکیل بریتنی یه شکایتنامه‌ای درست کرده بود، شکایتنامه موکلش رو میخونه. بریتنی از این که همه خیلی راحت متهمش کرده بودن، بهش فرصت نداده بودن که ساید خودش رو از داستان تعریف کنه و بر اساس شایعه و تصورهایی که به وجود اومده بود محاکمش کردن، خیلی شاکی بود. میگفت من فیر توی دادگاه وای نستادم. وکیل بریتنی میگه که بریتنی توی تست دروغ سنج موفق بوده ولی خب اصلا تست دروغ سنج این روزا قبول نیست، اصلا انقدر بی‌اعتباره که تو دادگاه آورده نمیشه. به هر حال این دفاعیه اصلا موثر نبود و افکار عمومی همچنان این بودش که بریتنی چقدر آدم فریبکار و موذیه که با وجود مدارک محکم یعنی چی؟ یعنی چت‌ها، عکسای برهنش که برای ادم فرستاده بود و حالا خیلی چیزای دیگه، بازم دست به بیگناه جلوه دادن خودش زده. باز هم تلاش داره به وکیلش، به بقیه، به همه بگه که با من قربانیم، مثلا ادم به من تجاوز کرده. حالا بریم سراغ تیم دیکی، مدیر مدرسه. اگر فکر میکنید که مدیر مدرسه متهم شد کاملا در اشتباهید. مدیر مدرسه رو به هیچ عنوان توی دادگاه نخواستن که حالا بیاد جوابی پس بده و در نهایت هم میگه که من دلیل این که به والدین در وارده کلمه جدید درست کردم، در مورد ادم و رفتارهای حالا مثلا بریتنی یا چیزهایی که بقیه دانش آموزا اومده بودن و داشتن گزارش میدادن، میگفتن، شکایت میکردن راجع به بریتنی، اطلاعی نداده بودم، این بودش که نمیخواستم شایعه پراکنی کنم و من 2 روز تمام بابت این اتهاماتی که دانش آموزا داشتن به بریتنی وارد میکردن تحقیق کردم، اما خب به نتیجه‌ای نرسیدم. چجوری تحقیق کردی؟ مثلا رفتی شلوار بقیه رو کشتی پایین ببینی به کی تجاوز شده به کی نشده؟ پدر ادم توی دادگاه میگه معلوم نبود اگر ما چت‌های پسرم رو کنترل نکرده بودیم این تجاوزها تا کی میخواست ادامه پیدا کنه. معلوم نبود چند تا پسر دیگه میخواستن قربانی بریتنی شن.
میگه بریتنی کل کودکی و تصور ادم از مدرسه، معلم، دوران تحصیل رو خراب کرده و از اعتمادش سوء استفاده کرده. ادم به خاطر این تروماها قراره در آینده موقع ارتباط گرفتن با خانم‌ها دچار مشکل بشه. من از افرادی که گفتن پرونده ادم به خاطر پسر بودنش به اندازه دخترهایی که قربانی تجاوز میشن جدی نیست خیلی دلگیر شدم. هر کودکی ورای جنسیتش لایق یک کودکی نرمال و آرومه. بریتنی و امثالش هیولاهایی هستن که زندگی کودکان و نوجوانها رو نابود میکنن. بریدی رو توی دادگاه ها میارن. بریدی که قبلا هم راجعش صحبت کردیم، گفتیم که از دوستای صمیمی ادم بود. توی دادگاه ها میگه که برای من خیلی عجیب بود که چطوری یک خانم مثلا نزدیک 30 ساله، خانم 20 خورده 27 ساله میتونه عاشق یک پسر 13 ساله بشه و به نظر من این موضوع هیچ وقت نرمال نبود. میدونید شاید بریدی خودش خیلی به بریتنی میل نشون نداده بوده، وگرنه الان ما 2 قربانی تجاوز توی این پرونده داشتیم. پدر و نامادری ادم در طول پرونده خیلی از فرزندشون حمایت کردن و اصلا ویکتیم بلیمینگ انجام ندادن. تمام تلاششون رو کردن در طول دادگاه، با اینکه براشون سخت بود، تا از حقوق پسرشون دفاع کنن در مقابل بریتنی که واقعا یک خطر خیلی بزرگیه برای دانش آموزها وایسن و موفق هم شدن. در نهایت هم حکمی که به بریتنی میدن 10 سال به زندان محکوم شد بدون امکان آزادی مشروط. با وجود اینکه دنیل تا لحظه آخر داشت بریتنی رو ساپورت میکرد و مدام ازش خوب حرف میزد و تلاش داشت که چهره خیلی خوبی ازش توی جامعه نشون بده، اما زمانی که بریتنی میره زندان تا دوران محکومیتش رو بگذرونه، دنیل ازش طلاق میگیره. میگه که هیچ امیدی برای ترمیم این زندگی مشترک و این ازدواج بین من و بریتنی وجود نداره. حالا باز طلاق بریتنی و دنیل هم 2 دلیل میتونه داشته باشه. دلیل اول این که شاید بریتنی میخواسته دنیل رو نجات بده، چون خانواده ادم بعد از دادگاه ها از بریتنی و دنیل شکایت میکنن و همینطور از مدیر اون مدرسه تیم دیکی. از این 3 نفر شکایت میکنن و بحث یک غرامت 2 میلیون دلاری وسط بود. احتمال دوم اینه که بریتنی از دنیل خیلی دلخور بود و دیگه دلش نمیخواست حتی توی زندان یک نفری رو خارج از زندان به اسم همسرش داشته باشه. فکر میکرد که دنیل بهش خیانت کرده، فکر میکرد که به ادوایسی که داده گوش نداده، با جان خوب صحبت نکرده، پشتش رو خالی کرده و اصلا اون باعث شده که بریتنی بیفته زندان و خب دلش میخواست که از دنیل جدا شه و به قول خودمون مووان کنه. پرونده امروز به اتمام رسید و خب برخلاف اکثر پرونده هایی که ما توی این چنل بررسی میکنیم، خوشبختانه قتلی داخلش اتفاق نیفتاد. اما من دلیلی که این پرونده رو انتخاب کردم 2 چیز بود. حالا بگیم مثلا چند تا. ببینید خیلی مهمه راجع به این چیزا صحبت کنیم. این یه دلیل بعدیم این که معمولاً راجع به تجاوزها و اتفاقهایی که برای پسر بچه ها میفته در جوامع کمتر صحبت میشه. حالا باز درسته اکثر پدوفایل ها و اکثر تجاوزهایی که به پسر بچه ها اتفاق میفته هم توسط خود مرد هاست، ولی اصلا فارغ از متجاوز، یعنی میدونی جزء کیس های خیلی نادره که مثلا یک خانومی متجاوز میشه. فارغ از این موضوع فرقی نمیکنه که جنسیت اون کودک. میدونی حرف پدر ادم خیلی حرف قشنگی بود. گفتش که فرق نمیکنه یک کودک دختر باشه یا پسر باشه، ورای جنسیتش هر کودکی باید یک دوران کودکی نرمال و سالم رو سپری کنه. هر کودکی این حق رو داره و من لازم دونستم این پرونده رو کاور کنم برای اطلاع رسانی، برای شماهایی که اگر بچه دارید، اگر بچه هاتون مدرسه میرن، حواستون به معلماشون باشه. حالا نه اینکه بخوام بگم همه معلم‌ها پدوفایلن و نه. من از نحوه عملکرد پدر و نامادری ادم هم خیلی خوشم اومد. به نظرم خیلی آدم‌های فوق‌العاده‌ای بودن. اینکه به پسرشون فهمودن که ببین تو هیچ کار اشتباهی نکردی، تو قربانی هستی، تو مورد سوء استفاده و تجاوز قرار گرفتی. خیلی این موضوع مهمه. یعنی ادم در کنار ناراحتی اینکه حالا همچین اتفاقی براش افتاده، این ناراحتی رو نداشت که وای مثلا میدونی خودخوری کنه یا حالا جلوی خانواده‌اش خجالت بکشه و شرمنده شه. تمام مدت حواسشون به ادم بود، بهترین وکلا رو براش میگیرن و هر کاری که لازم بود و هست رو برای درمان و حمایت ادم کردن.
دم نامادریش هم گرم که نشونه ها رو دید در این پسر، متوجه شد که رفتار ادم تغییر کرده، رفتارش مثل همیشه نیست، تو خودشه. بعد اون اپ رو ریخت توی گوشیش، از طریق اون اپ میدونی هی پیگیری کرد، هی چک کرد، انقدر پیگیری کرد تا بالاخره رسید به این موضوعی که اوکی، معلم ادم داره بهش تجاوز میکنه، داره ازش سوء استفاده میکنه. و اون مدیر مدرسه هم تیم دیکی خیلی حرص منو در آورد. یعنی تیم دیکی، واقعا دیکی، به خاطر اینکه تو مدیرمون مدرسه ای تو اگه نتونی پاسخگو باشی، تو اگه نتونی نشونه ها رو ببینی، تو اگه نتونی خوب و بد و از هم تشخیص بدی، اصلا نباید اطراف بچه ها باشی، اصلا نباید توی محیطی که بچه ها دارن توش وقت زیادی از روزشون رو، تایم زیادی از روزشون رو میگذرونن، زندگی کنی و کار کنی. پاش برو یه شغل دیگه. anyway این بود از پرونده امروز. مرسی تا اینجا من همراه بودید. ذره براتون رفتم بالا منبر دیگه، نظرات شخصیمو بیشتر وای میسم که دیگه آخر پرونده براتون بذارم. خیلی هم برام کامنت میذارید که دوست داریم نظر خودتو بخونیم و اینا، بدونیم در واقع بخونیم چیه بدونیم. من سعی میکنم همه رو جمع کنم، تو ذهنم نگه دارم، بیام آخر بهتون بگم. ولی خب به همون نسبت من هم دوست دارم نظرهای شما رو بخونم، من هم کامنت های شما رو دوست دارم. خیلی خوشحال میشم برام کامنت میذارید، بنویسید نظرتون رو راجع به این پرونده. اگر که دوست داشتید و مایل هستید، حالا شاید بعضی ها دوست نداشته باشن توی پابلیک این تجربه رو در میون بذارن، اما اگر که امکانش رو داشتید و چنین چیزی رو توی دوران کودکی تجربه کردید که مثلا حالا شخصی از شما سوء استفاده میکرد، شخصی که توی جایگاه قدرت بود مثل یک معلم، و یا افرادی رو دیدید، حتما کامنت بذارید، به خاطر اینکه میدونید یک کامیونیتی دیگه همه میخونیم کامنت ها رو و میتونیم که از تجربه های همدیگه استفاده کنیم، میتونیم یاد بگیریم، بیاموزیم برای تربیت بچه هامون در آینده. خلاصه که پرونده امروز قتل داخلش نبود، این نکته مثبتش بود. و خب نکته ناراحت کنندش این بود که واقعا نمیدونیم ادم تا آخر عمر میتونه این مسائل رو از ذهنش خارج کنه یا همونطوری که پدرش گفت واقعا ممکنه توی ارتباط گرفتن با جنس مخالفش مثلا به مشکل بخوره. We don't know. اگر که پرونده های جنایی رو دوست دارید و هنوز این چنل رو سابسکرایب نکردید، دعوتتون میکنم که دکمه سابسکرایب رو بزنید. سابسکرایب کردن شما خیلی من رو خوشحال میکنه. اگر فراموش کردید لایک کنید، لایک شما انرژی برای من مثل کافی میمونه. و مواظب خودتون باشید، مراقبت کنید از خودتون، چون دلم میخواد برای پرونده بعدی آن تایم صحیح و سالم سری بیایید تا پرونده بعدی رو با هم مرور کنیم.